تا حالا فکر کردین چرا فلفل اینقدر تنده؟ آیا این یه تصادفه یا رازی پشت این طمع سوزان پنهانه؟ امروز قراره شما رو به سفری شگفت‌انگیز ببریم، جایی که افسانه‌ای از سرزمین‌های دور پرده از راز فلفل برمی‌داره. آماده این؟ پس با ما همراه باشید. این داستان برگرفته از کتاب هدیه کلاغ هاست. در سالهای خیلی دور در سرزمینی دور 2 برادر با هم زندگی می کردن. اسم برادر بزرگتر تان بود و اسم برادر کوچکتر لانگ. اونا خیلی شبیه هم بودن. مثل هم حرف می زدن، مثل هم راه می رفتن و مثل هم غذا می خوردن. حتی خندیدن و گریه کردنشون هم مثل هم بود. به همین خاطر هم فهمیدن اینکه کدوم برادر تان و کدوم لانگ هست برای همه مردم اون سرزمین مشکل بود. برادرها هیچ وقت از هم جدا نمی شدند و هر وقت هم از هم جدا می شدن خیلی دلتنگ هم می شدن. تا اینکه روزی برادر بزرگتر تصمیم گرفت طبق وصیت پدرش پیش استادی بره و باسواد بشه. بنابراین وسایلش رو جمع کرد و از برادر کوچیکش خداحافظی کرد و به شهر دیگه ای رفت و پیش استادی که درس و تحصیل به اون یاد بده. چند روزی که گذشت دلش مثل همیشه برای برادرش لانگ خیلی تنگ شد. خیلی هم نگران حالش شده بود. به طوری که یک روز استاد هم متوجه این حجم از ناراحتی و نگرانی اون شده بود، علتش رو پرسید. و تان هم گفت استاد، من برادر کوچکتری به نام لانگ دارم. از دورش خیلی دلتنگم و مدام نگران حال و احوال اون هستم. ما هیچ وقت از هم جدا نمی شدیم. حالا که چند روزی ازش دور شدم آروم و قرار ندارم. استاد گفت مگه کسی پیشش نیست پسرم؟ پدر و مادر یا خواهر برادرهای دیگه‌تون؟ تان با ناراحتی گفت نه استاد، ما تنها هستیم. پدر و مادرم سالها قبل از دنیا رفتن و فقط من همین یه دونه برادر رو دارم. حالا اگه اجازه بدین برادرم رو هم به اینجا بیارم تا دیگه دلتنگ و نگرانش نباشم. استاد دستی بر شونه تان زد و گفت همین فردا برو و برادرت رو به اینجا بیار. منم از دیدنش خوشحال میشم. تان با خوشحالی رفت و لانگ برادر کوچیکترش رو هم نزد استاد آورد. استاد از دیدن لانگ خیلی متعجب شده بود و اصلا نمیتونست بفهمه که اون واقعا تانه یا لانگ. خلاصه همه از شباهت بیش از حد این 2 برادر سخت در تعجب و شگفتی شده بودند. اما بشنوید که استاد دختری هم داشت بسیار عاقل و دانا و زیبا. و تان از وقتی برای یاد گرفتن علم و سواد به نزد استاد اومده بود 1 دل نه 100 دل عاشق اون شده بود و تصمیم داشت در اولین فرصت دختر را از پدرش که همون استاد باشه خواستگاری کنه. روزی استاد 2 برادر یعنی تان و لانگ رو به خونش دعوت کرد. دختر استاد که از شباهت 2 برادر سخت تعجب کرده بود با خودش گفت خب من باید راهی پیدا کنم که به راحتی بتونم این 2 برادر رو از هم تشخیص بدم. دختر استاد شروع کرد به پذیرایی کردن از 2 برادر. سفره رنگین با انواع و اقسام غذاهای مطبوع و نوشیدنی‌های گوارا برای اونا پهن کرد. خودش هم رفت گوشه‌ای پنهان شد و 2 برادر رو زیر نظر گرفت. بعد از اینکه برادرها تنها موندن، لانگ برادر کوچکتر کاسه ای رو از نوشیدنی پر کرد و به دست برادرش تان داد. دختر که خیلی باهوش بود بلا فاصله فهمید که برادر بزرگتر تانه و برادر کوچکتر لانگ و شکل و قیافه اونها رو به خاطر سپرد. مدت‌ها گذشت تا اینکه تان برادر بزرگتر از استاد اجازه خواست که از دخترش خواستگاری کنه.
استاد هم که در این مدت تان رو خوب شناخته بود و ازش رضایت داشت قبول کرد. و چند روز بعد هم جشن بزرگی برپا شد و دختر استاد به عقد تان در اومد. مدتی بعد از عروسی 2 برادر تصمیم گرفتن برای شکار به کوه برن. تان و لانگ به کوه رفتند و چند شکار صید کردند تا اینکه شب شد. تان برادر بزرگتر به لانگ گفت برادر تو زودتر برو و این شکارها رو به همسرم برسون. منم آهسته آهسته میام. لانگ قبول کرد و به راه افتاد و وقتی به خونه رسید دید که زن برادرش دم در منتظر اونها ایستاده و به محض اینکه چشمش به لانگ افتاد با خوشحالی به طرفش دوید و گفت خوش اومدی، دیگه داشتم نگرانت می شدم. لانگ خجالت زده شد و با شرم و حیا گفت من لانگ هستم. تا چند ساعت دیگه تان هم بر می گرده و شکارهایی رو هم که صید کرده بودن به زن برادرش داد. زن از اینکه اشتباه کرده بود خیلی ناراحت و شرمنده شد. چند روزی گذشت. لانگ تصمیم گرفت که به سفر دور و درازی بره و دنیا و تمام چیزهایی که در اون هست رو تجربه کنه. بنابراین یه روز صبح زود بدون خبر از خونه بیرون زد و راه افتاد و رفت. اون رفت و رفت تا به یه رودخونه بزرگ و خروشان رسید، اما هر چی سعی کرد نتونست از اون عبور کنه. لانگ خسته و گرسنه کنار رودخونه نشست و از سر دلتنگی شروع کرد به گریه کردن. صدای اون رو پرنده ها، دشت ها و حتی امواج رودخونه شنیدند و اونا هم لانگ رو همراهی کردند و اشک ریختند. لانگ تا صبح گریه کرد و وقتی که صبح شد به تخت سنگ بزرگی تبدیل شده بود. و اما بشنوید از تان برادر بزرگتر. اون وقتی از خواب بیدار شد به سراغ لانگ رفت ولی اونو پیدا نکرد. با خودش گفت حتما رفته شکار. منتظرش میمونم تا غروب برگرده. ولی غروب هم شد و لانگ برنگشت. تان که دیگه به شدت نگران شده بود سراغ اون رو از همه همسایه ها گرفت. اونا هم لانگ رو ندیده بودن. بنابراین تان تصمیم گرفت که به دنبال برادرش بره و اونو پیدا کنه و به خونه برگردونه. روز بعد تان با نگرانی به راه افتاد و درست از همون راهی که برادرش لانگ رفته بود رفت تا به کنار همون رودخونه بزرگ خروشان رسید و چشمش به تخت سنگ بزرگی افتاد و جلو رفت و به تخت سنگ تکیه داد. بعد روی زمین نشست و به فکر راه و چاره افتاد که بتونه از رودخونه عبور کنه. ولی هرچه فکر کرد راهی به نظرش نرسید. دلش برای برادر کوچیکش لانگ خیلی تنگ شده بود. بنابراین شروع کرد به گریه کردن. اونم تا صبح گریه کرد و اشک ریخت. وقتی که صبح شد تان به درخت سبز و تنومندی تبدیل شده بود. اون هم درست در کنار تخت سنگ بزرگ و سایش را انداخته بود روی همون تخت سنگ. چند روزی که گذشت زن تان که دید خبری از برادرها نیست نگران شد و برای پیدا کردن اونا به راه افتاد. اونم رفت تا اینکه خسته و کوفته به کنار همون رودخونه بزرگ رسید. چشمش به درخت و تخت سنگ که افتاد رفت زیر سایه درخت به تخت سنگ تکیه داد و نشست و یه شب تموم برای همسرش گریه کرد. اشک ریخت و صبح که شد زن هم به گل پیچک تبدیل شده بود و به تنی درخت پیچیده شده بود و بالا رفته بود. و حالا بشنوید از استاد که دید نه از دخترش خبریه و نه از دامادش به جستجوی اونها پرداخت. اون هم بعد از گذر از راه‌های مختلف بالاخره به همون رودخونه بزرگ رسید و چشمش به معبدی افتاد که یه تخت سنگ بزرگ و یه درخت سبز تنومند و یه گل پیچک در حیاط اون رویده بود.
استاد فکری کرد و گفت عجیبه، من تا حالا چنین معبدی رو در این حوالی ندیده بودم. استاد بلافاصله فهمید که این معبد به قدرت خداوند به خاطر دخترش وطن و لانگ ساخته شده و وقتی فهمید که اونا از دنیا رفتن به خونش برگشت و برای شادی روح اونها دعا کرد. چندین سال از این ماجرا گذشت. درون اون سرزمین خشکسالی بی سابقه ای رخ داد. قطره‌ای بارون نبارید و تمام مزرعه ها و درخت ها خشک شدند و فقط درخت و گل پیچک همچنان سرسبز و تازه مونده بودند. همون درخت تنومند و گل پیچک. تا اینکه روزی از روزها سلطان اون سرزمین از کنار اون معبد میگذشت که چشمش به درخت و گل پیچک و تخت سنگ افتاد. خیلی تعجب کرد و از اطرافیانش پرسید این معبد رو چه کسی ساخته؟ هیچکی نمیدونست اون معبد رو کی ساخته و اصلاً چطوری ساخته و به دستور چه کسی بوده و چرا درخت و گل پیچک اون معبد با اون همه خشکسالی هنوز تازه و سرسبز هستند. سلطان تمام ریش سفیدان و دانایان سرزمینش رو به قصرش دعوت کرد و ماجرا رو از اونها پرسید. فقط یکی از ریش سفیدان بود که از تمام ماجراهای تان، لانگ و زن تان آگاه بود و اونو برای سلطان تعریف کرد. سلطان با شنیدن این ماجرا دستور داد که میوه‌های درخت رو بچینن و وقتی که میوه رو چیدند یکی از اون میوه رو خورد. میوه بیش از حد ترش بود و سلطان دستور داد که میوه درخت رو با برگ‌های گل پیچک مخلوط کنند و روی تخت سنگ به هم بسابند. وقتی کار تموم شد پودری از اون ستا درست شد که تاکنون نه کسی اونو دیده و نه کسی در مورد اون چیزی شنیده بود. پودر خیلی خوشمزه بود، مزه تند و سوزنده‌ای داشت که اگر اون رو به زبون میزدی با وجود تندی مزه خیلی خوبی داشت. بسیار هم خوشبو بود. سلطان که از مزه اون پودر خیلی خوشش اومده بود شروع کرد به جویدن اون. کمی بعد یکی از وزیران دید که لبهای سلطان پر از خون شد. فریاد زد قربان، قربان، دهانتون خونی شده. وقتی سلطان آب دهانش رو به زمین ریخت لخوه ای از خون بود. اینجا بود که سلطان به وزیرش گفت این خون نیست بلکه شعله‌های آتش عشق و محبت دو برادر و وفاداری زن جوان به همسرشه. اونها انسان‌های پاکی بودند و تا دنیا باقی است آتش عشق اونها خاموش نمیشه. وقتی من از این پودر خوردم احساس کردم که آتش به لب‌هام زدم. اسم این پودر رو میذارم فلفل. بله، این بود که سلطان اون سرزمین دستور داد تا در تمام سرزمینش از همون درخت و گل پیچک بکارند و از مخلوط کردن میوه و برگ اونها فلفل درست کنند. این افسانه زیبا از مردمان سرزمین ویتنام بود که براتون نقل کردم. امید که از اون بهره و لذت کافی برده باشید. ممنون میشیم نظراتتون رو در قسمت کامنت ها ببینید. در پناه نور و عشق الهی باشید.